برای رفع موانع ظهور امام زمانه، برای اینکه مردم دنیا بشناسنش، برای که ایتامش بشناسنش، برای اینکه با پدر آسمانی آشنا بشن و هیچ کاری نکردیم. خیلی خطرناک است انسان بتونه واقعا باری رو از دوش امام زمان برداره و بگه بچه مثلا بتونه کاری واقعا بکنه و بیفته تو مسیر زندگی خودش، خاله بازیای خودش، مسائل شخصی خود. درسم واجبتر از امام زمانه، کارم واجبتر از امام زمانه، زن و بچه‌م واجبتر از امام زمانه، نمیدونم تجارتم و شغلم واجبتر از امام زمانه. خب واجب رو انجام بده. یه زمانی به تو میگن امام زمان که فریاد میزد میگفت هل من ناصر ینصرنی، مضطر نبود، تنها نبود، غریب نبود، آواره نبود و تو میتونستی واقعا یه کاری براش بکنی، چرا نکنی؟